سلام، سروشم. اینجا بازیکده شیرازه. امروز بازی رنک 225 فامیلی گیم و 554 استراتژی، یعنی بازی راکون تایکون رو میخوام بهتون معرفی کنم و آموزش بدم. و یه بازی ساخت سال 2018 هست، راکون سرمایه دار. بریم که چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. خب، اجزای بازی، چیدمان و روش بازی رو بهتون بگم. صفحه بازی که نقشه در واقع حالا تصویری که میبینید شهر آستوریا هست. آستوریا یک شهری هست در غربی ترین نقطه آمریکا، در واقع در شمال غربی آمریکا، روی رودخونه کلمبیا واقع شده و در ساحل جنوبی رودخونه کلمبیا، همون جایی که رودخونه میریزه به اقیانوس آرام، و یک شهر بسیار زیبایی هست. از تصاویر مرتعی و جنگلی زیبایی میتونید توی این شهر لذت ببرید. و سال 1811 اولین باری بوده که این شهر پیدا شده و قابل سکونت شده. اولین نقطه قابل سکونت غرب آمریکاست و اسمش رو هم از روی همون در واقع کارآفرینی که اونجا رو رونق داده گرفته شده. اجزای بازی همین صفحه هست که روش قسمت‌های مختلفی داره. قسمت‌های مربوط به کالاها که این بالا هست و قیمت هر کالایی از کف تا سقفش مشخص هست: گندم، چوب، آهن، زغالسنگ، کالا و کالاهای لوکس. قیمت‌های کف و سقف رو هم اینجا دارید می‌بینید. نوسان قیمت اینجا اتفاق میفته. قسمت ریل رود رو داریم می‌بینیم که به صورت رندوم 2 تا کارت از اینجا رو میشه. بر اساس تعداد بازیکن یک تعدادی از این کارت ها از بازی حذف میشن، طبق همین جدولی که پایین تصویر دارید میبینید. اسم کارت هایی که دارن حذف میشن رو نوشته. برای حالت 2 و 3 و 4 نفره. تو حالت 5 نفره هیچ کارتی حذف نمیشه از بازی و همه کارت ها توی بازی هستن. کارت های شهر که به صورت یک دک اینجا قرار میگیرن و یکیش رو میشه اینجا قرار میگیره. کارت های ساختمون ها یا بیلدینگز که اینجا روی هم یه دک قرار میگیرن. 4 تا از این کارت های دوروی کالاها، 4 تاش به صورت رندوم بر میخوره، 4 تاش اینجا قرار میگیره. در جهت ارزونتر و یک کالایی همشون قرار میگیرن. اینا یه قسمت گرونتر دارن که از هر کالایی 2 تا داره نشون میده بیلدینگ ها. و پول های بازی از اسکناس 1 در واقع یکی داریم تا 100 تایی. واحد پولش که حالا همین پول بازی هست، اسم تولید کننده رو روش نوشته. کارت های پرایس اند پروداکشن یعنی قیمت و تولید که بر میخوره و به صورت رندوم هر بازیکنی ابتدای بازی 3 تا از این کارت ها در اختیارش هست. کالاها، توکن های مربوط به کالاها که اینجا هستن. از هر کالایی یک کالا رو به عنوان آیکون قیمت گذاری روی کفترین قیمت ممکن، یعنی گندم $1 هست. حالا من برای اینکه راحت باشه، $1 هست، درسته، علامت $، داره. پول بازی واحدش $. هست. چوب روی $1 قرار میگیره. آهن قیمت پایش $2 هست. زغالسنگ قیمت پایه $2. کالا قیمت پایه $3 و کالاهای لوکس هم اسم لاکچری نوشته، قیمت پایه $3 هست. اینها اینجاها قرار میگیرن. این کل اجزا و چیدمان بود. یه توکن شروع کننده هم هست که این رو هم در مقابل جوانترین بازیکن قرار میدید. توی بازی هر بازیکنی که نوبتش هست از این 5 تا کاری که میخوام الان بگم یکیش رو میتونه انجام بده. 5 تا کار مختلف در اختیار بازیکن‌ها هست که میتونن از اینها استفاده کنن. کار اول استفاده از این کارت‌های قیمت تولید هست، پرایس پروداکشن. اگر یکی از این کارها رو بازی کنید 2 اتفاق براتون میفته. همونطور که میبینید قسمت پایین که با علامت چرخنده هست و نوشته پروداکشن یعنی تولید، یه تعدادی کالا نشون داده که بازیکن به انتخاب خودش میتونه تا 3 تا از این کالاها رو انتخاب کنه و برای خودش برداره.
ابتدای بازی ظرفیت کالا برای هر بازیکن ماکسیموم 10 تا هست. یعنی من الان میتونم انتخاب کنم که یه گندم، یه زغال سنگ و یه چوب مثلا برای خودم بردارم و مقابل خودم قرار بدم. و اتفاق دیگه ای که توی این کارت میفته هم باید اعمال بشه. توی قسمت پرایس یعنی قیمت داره 2 تا زغال سنگ نشون میده. این به معنی این هست که قیمت زغال سنگ قرار 2 واحد افزایش پیدا کنه. از $2 هر واحد زغال سنگ شد $4. این کارت دیسکارت میشه، تو قسمت کارت های دیسکارت شده قرار میگیره و من یه کارت دیگه به دستم اضافه میکنم که بشه همون 3 تا کارت. این تعداد کارت ها ممکنه با اکشن ساختمون ها تعدادش بیشتر بشه و مثلا بشه 4 تا یا 5 تا که اکشن اون ساختمون ها رو کامل براتون توضیح میدم آخر همین ویدیو. خب پس کار اول استفاده از کارت های تولید و قیمت بود که 2 تا اتفاق رقم زد. یه محصولی به دست آوردیم و یه محصول قیمتش افزایش پیدا کرد. یک سری محصول به دست آوردیم و یه محصول هم قیمتش افزایش پیدا کرد. کار بعدی که میشه انجام داد اکشن سل هست، یعنی فروش. توی نوبتتون میتونین هر تعداد از یک کالا رو بفروشین. فقط یک کالا رو انتخاب میکنین و هر تعدادی از اون رو که خواستین با قیمت روز بازار میفروشین. به عنوان مثال الان اگه من بخوام زغال سنگم رو بفروشم توی نوبتم، زغال سنگ قیمت هر واحدش شده $4. میتونم این یه دونه رو بفروشم و $4 از بانک به دست بیارم. ابتدای بازی هر بازیکنی، من این رو برمیگردونم اینجا و 4 تا $1 مثلا برمیدارم. ابتدای بازی هر بازیکنی $10 هم پول داره که اینو یادم رفت بگم. ابتدای بازی هر بازیکن $10 داره. $4 بابت یه زغال سنگی که به دست آوردم برمیدارم. هر زمانی که کالا میفروشید قیمت اون کالا به اندازه تعدادی که فروختید کاهش پیدا میکنه. من الان یه واحد زغال سنگ فروختم، قیمت زغال سنگ از $4 شد $3. اگر 2 تا زغال سنگ میفروختم 2 واحد کاهش پیدا میکرد. و توجه داشته باشید که قیمت ها هیچ وقت از کف کمتر و از سقف بیشتر نخواهند شد. کار بعدی که هر بازیکن توی نوبتش میتونه انجام بده برگزاری مزایده یا آکشن برای خط آهن ها هست. یکی از این خط آهن هایی که کارتش رو شده رو انتخاب میکنه بازیکن و به مزایده میذاره. این یک مزایده آزاد هست و همه میتونن قیمت گذاری کنن. منتها قیمت کف مزایده رو روی کارت با علامت سکه نشون داده و حالا میگم که اینها به چه دردی میخورن. هر راه آهنی با توجه به اسمش، الان این راه آهن اسلای فاکس بر اساس تعداد خود همین نوع کارت امتیاز میده. یعنی شما اگر یه دونه از این کارت داشته باشین 2 امتیاز داره فقط. اگر برسونین به 2 تا، 2 تاش رو هم 5 امتیاز داره. برسونین به 3 تا مجموعاً 10 امتیاز و ماکسیموم امتیازی که این راه آهن به شما میده 17 امتیاز بابت 4 تا کارتش. و خط آهن هایی که میخرید رو اینجا قرار میدید، بلافاصله جاش پر میشه. حالا اگر من برگزار کننده این آکشن، این مزایده باشم و این کارت رو توی مزایده نبرم، یه نفر دیگه ببره، من هنوز یه اکشن دیگه میتونم انجام بدم. از هر کدوم از این 5 تا اکشنی که هر بازیکن توی نوبتش میتونه انجام بده میتونم یکی دیگه رو انتخاب کنم انجام بدم. تا اینجا 3 اکشن رو بهتون گفتم. اکشن بعدی خریدن کارت های شهر هست. شما میتونین شهر بخرین توی بازی. برای خریدن کارت های شهر 2 تا حالت وجود داره. یا قسمت سمت چپ اون تعداد کالایی که نشون داده باید پرداخت کنید اون شهر رو بخرید. یعنی من برای خرید این شهر باید 2 تا چوب بدم، 2 واحد چوب این شهر رو بخرم. یا نوشته که 4 واحد از هر چیزی. این 4 واحد از هر چیزی میتونه ترکیب کالاهای مختلف هم باشه. یعنی من 4 تا جنس کلن بدم این شهر رو بخرم. و امتیازی که اینجا نوشته، این عددی که اینجا نوشته و پایینش نوشته که امتیاز پیروزی، امتیازی هست که پایان بازی میتونه برنده رو مشخص کنه یا برنده رو عوض کنه. و یک تبصره‌ای هم اینجا کوچیک‌تر نوشته که 2 امتیاز هم به ازای هر خط آهنی که متناظر با این داشته باشین. یعنی شما اگر پایان بازی یک تعدادی کارت شهر داشته باشین، به همون تعداد هم خط آهن داشته باشین، به ازای هر شهرتون 2 امتیاز اضافه تر دریافت میکنین. و آخرین اکشنی که هر بازیکن میتونه انجام بده بیلدینگ ساختن هست، یعنی ساختن ساختمون ها که با توجه به قیمتی که اینجا هست
یک ساختمون رو برمی‌دارید و مقابل خودتون قرار میدید و بلافاصله جاش از اینجا پر میشه. ساختمون‌ها چه مزایایی دارن؟ اولین مزیتشون اینه که شما به ازای هر ساختمونی که داشته باشید یک واحد به ظرفیت کالاهاتون اضافه میشه. یعنی اول بازی ظرفیت کالا 10 هست، شما اگر 3 تا ساختمون داشته باشید میشه 13. و بعضی از ساختمون‌های خاص مثل انبار ظرفیتتون رو بالاتر هم میبره. یعنی اگر شما انبار داشته باشین خودش میگه که بهتون 3 واحد ظرفیت اضافی میده، به خاطر خود ساختمون انبار هم 1 واحد اضافی. یعنی شما اگر فقط 1 انبار داشته باشین ظرفیت کالاتون به 14 میرسه. و ساختمون هایی که دورو هستن مثل این ساختمون های ابتدایی که اینجا چیده شدن که دورو هستن، شما توی یک نوبت میتونید به جای ساختن ساختمون جدید از اکشن ساختمون سازی استفاده کنید و ساختمونتون رو آپگرید کنید. برای آپگرید کردن هزینه پشتش رو پرداخت میکنید و این ساختمون رو برمیگردونید و از مزایای پشتش استفاده میکنید. این ظرفیت های اضافی به شما اجازه میدن که زمانی که دارین کالا به دست میارین، یعنی دارین تولید میکنین، یه دونه بیشتر تولید میکنین. اینجا نوشته plus 1 wood، یعنی زمانی که من چوب تولید میکنم یک چوب اضافه تولید میکنم و اگر آپگرید بشه هر بار که چوب تولید میکنم 2 چوب اضافه تولید میکنم. اگر من از این کارت های دورو چند تاش رو داشته باشم زمان تولید فقط از یکیش میتونم بهره ببرم. یعنی از یکی از این ساختمون‌های مربوط به تولید استفاده می‌کنم برای تولید بیشتر. خودم تصمیم می‌گیرم از کدوم استفاده کنم. هیچ محدودیتی برای تعداد ساختمون‌هایی که می‌سازیم وجود نداره. هیچ محدودیتی برای تعداد شهرها و راه آهن‌ها هم وجود نداره. ظرفیت‌هایی که محدود هست تعداد کارت‌هایی که هست که تو دستمون داریم، کارت‌های مربوط به قیمت تولید و کالاها که اونها رو میشه با ساختن ساختمون‌ها افزایش داد ظرفیت‌ها رو. چیزهایی که بهمون امتیاز میدن همه شهرها هستن که بهمون امتیاز میدن، راه آهنها، و به ازای هر بیلدینگی که ساخته باشیم هم یک امتیاز پایان بازی بهمون اضافه میشه و بعضی از باز ساختمون ها هستن که امتیازهای مرتبط با اینها رو دوباره افزایش میدن. قابلیت هایی که روی بیلدینگ ها هست رو پایان همین ویدیو بهتون میگم. بازی تا جایی ادامه پیدا میکنه که یا کارت های مربوط به شهر تموم بشه، یعنی هیچ شهری باقی نمونه، یا کارت های مربوط به راه آهن تموم بشه. این دو حالت شرایطی هستن که بازی به پایان میرسه. برای حالت پیشرفته تر یک پیشنهادی هم داده بازی، میگه که اگر میخواین بازیتون پیشرفته تر باشه میتونین شرط بذارین که از این 3 تا آیتم هر زمانی که 2 آیتمش کامل تموم شد، یعنی توسط بازیکن ها خریداری شد، بازی به پایان برسه. اینم برای به حالت پیشرفته تر بازی. برای به حالت مقدماتی تر و ابتدایی تر هم پیشنهاد داده که تمام این ساختمون ها رو حذف کنیم و فقط همین 4 تای کارت های دورو مربوط به تولید رو اول بازی قرار بدیم. حالا اگر دوست داشتید بازیتون پیشرفته تر باشه اینها رو هم به بازی اضافه میکنیم. بریم که روی تصویر تمام قابلیت این ساختمون ها رو براتون توضیح بدم. خب توضیحات مربوط به ساختمون ها یا بیلدینگز رو یکی یکی میخوام بهتون بگم. اولین ساختمون که میتونید بخرید ساختمون ماشین فروشی هست یا ماشین شاپ. 30 سکه قیمتشه و میگه شما زمان تولید هر کالایی که بخواین رو میتونین یه دونه بیشتر، یک واحد بیشتر تولید کنین و همین رو اگر آپگرید کنین تبدیل میشه به آسیاب آبی یا واتر میل که شما باید 60 سکه بدید و این رو داشته باشید. هر زمانی که تولید دارید میتونید از هر کالایی 2 واحد بیشتر تولید کنید. ساختمون بعدی که به دردتون میخوره شرکت بازرگانی چوب گندم هست، لامبر ویت تریدینگ فرم، که شما از این به بعد از زمان که این ساختمون رو داشته باشید هر بازیکنی که چوب یا گندم بفروشه شما $1 پورسانت دریافت میکنید، البته از بانک بازی نه از اون بازیکن. ساختمون بعدی بازرگانی زغال سنگ آهن هست که هر زمانی که هر بازیکنی زغال سنگ یا آهن بفروشه شما $1 پورسانت از بانک بازی دریافت میکنید. بعدی بازرگانی کالا هست که مربوط به کالاها و کالاهای لوکس میشه. هر زمانی که هر کدوم از اینها رو بازیکنها
بفروشن شما یک واحد دلار به دست میارین، $1 به دست میارین. ساختمون بعدی ورهاوس یا انبار هست. شما میتونین ظرفیتتون رو تا 3 واحد افزایش بدین، یعنی میتونین به جای 10 کالا تا 13 کالا داشته باشین. البته خود ساختمون هم حساب میشه 14 کالا، قیمتش هم که $10 هست. بعدی شرکت ساختمانی هست که شما میتونید $20 بدید و اگر این شرکت ساختمانی رو داشته باشید از این به بعد زمان نوبتتون، زمان بیلدینگ، میتونید 2 تا از اکشن بیلدینگ استفاده کنید و 2 تا ساختمون رو بیلد کنید. بعدی شرکت باربری هست، فرید کامپانی، که میگه که شما میتونین 2 تا چیز مختلف رو توی اکشن فروشتون داشته باشین، بفروشین. توی حالت عادی که شما میتونستین فقط یک مدل کالا رو بفروشین. بعدی گاورنرز منشن یا عمارت فرماندار هست که در واقع شما هر زمانی که شهر میسازید شهرتون یک ارزش بیشتر داره، یک ویکتوری پوینت بیشتر پایان بازی به ازای شهر دریافت میکنید. بعدی راه آهن هست، ریل بارون، که شما اگر این رو بخرید و داشته باشید از این به بعد هر کارت مربوط به راه آهنی که داشته باشید یک امتیاز بیشتر بابتش دریافت میکنید. ساختمون بعدی بانک هست که به شما این اجازه رو میده که پایان بازی هر $20 رو تبدیل به یک ویکتوری پوینت یا امتیاز کنید. قیمتش هم $30 هست. آکشن هاوس یا خانه مزایده که از این به بعد به ازای هر مزایده‌ای که برگزار میشه، مهم نیست شما برگزار کنید یا بقیه بازیکن‌ها، شما $5 از بانک بازی پورسانت دریافت میکنید. قیمتش هم که $15 هست. ساختمون بعدی اسماگلر یا ساختمون مربوط به قاچاق هست، قاچاقچی، که شما میتونید تا 4 تا کارت مرتبط با قیمت تولید توی دستتون داشته باشین به جای 3 کارت. ساختمون بعدی این هم قیمتش $20 بود. ساختمون بعدی بازار سیاه یا بلک مارکت $30 قیمتشه و ظرفیت دستتون رو به 5 کارت تولید قیمت میرسونه. ساختمون بعدی کارخانه آجر هست، برایک ورکس، که میگه که شما میتونین از این به بعد با یک کالای کمتر هر زمانی که میخواین شهر بسازین با یک کالای کمتر میتونین این کار رو انجام بدین. قیمتش هم $25. ساختمون بعدی میر آفیس یا دفتر شهردار هست که پایان بازی به ازای هر ساختمونی که داشته باشین یک امتیاز اضافی دریافت میکنین. در حالت عادی هر ساختمون فقط یک امتیاز داشت که شما با داشتن دفتر شهردار میتونید از هر ساختمونتون 2 امتیاز دریافت کنید. تریدینگ فلور یا طبقه تجاری یا حالا شبیه اتاق بازرگانی، شما اگر این رو داشته باشید زمانی که میخواید اکشن تولید رو انجام بدید میتونید هر تعداد از یک مدل کالا رو از هر بازیکنی که میخواید با قیمت روز بازار بخرید و البته قبل از اینکه تغییرات قیمت رو روی کالاها اعمال کنید این کار رو انجام میدید و اون بازیکن هم نمیتونه از اکشن شما ممانعت به عمل بیاره. $15 میدید و این اتاق بازرگانی رو میتونید داشته باشید. بعدی اکسپورت کمپانی یا شرکت صادرات هست که شما زمانی که میخواید هر کالایی رو بفروشید قبل از اینکه فروش رو انجام بدید قیمت اون رو $3 افزایش میدید، ولی خب باید دقت داشته باشید که از سقف قیمت ها نمیتونید بالاتر بزنید. و کاتیج اینداستری یا صنعت کلبه که شما میتونید حداکثر 4 تا توکن کالا رو از ناحیه کارت های مربوط به تولید و قیمت به دست بیارین که تو حالت عادی یادتون هست که گفته بودم 3 تا رو میتونید از بینش انتخاب کنید و داشته باشید. و آخرین ساختمونی که میتونید بسازید برای خودتون قیمتش هم $40 هست، فکتوری یا کارخانه که 2 تا هم ازش تو بازی هست. شما میتونید هر 5 تا کالایی که میتونید در واقع حد اکثر 5 تا کالا رو با توجه به ظرفیت کالاتون البته از روی کارت های تولید قیمت برای خودتون تولید کنید. مرسی که ویدیو رو تا انتها نگاه کردین. اگر سوال یا نظری در مورد بازی دارین حتما با همون در میون بذارین از طریق کامنت.
امیدوارم تندرست باشین. خدا نگهدار.